اگه LED بالای کارت گرافیکیتون قرمز شده و یا داره چشمک میزنه، نگران نشین، این ویدیو برای شماست. این مشکل چند تا دلیل داره. اولین دلیلش ممکنه به خاطر اسمبلتون باشه، یا گرافیکتون تو اسلات پیسی اکسپرس جا نرفته باشه، یا اینکه این کابل برقتون کلا وصل نباشه یا درست وصل نباشه که هم از روی کارت گرافیکتون باید چک کنین که اینطوری کامل جا رفته باشه، هم اگر پاورتون ماژولاره از روی پاور هم باید چکش کنید. مورد دوم ممکنه به خاطر پاورتون باشه، یا پاورتون کلا مشکل داره که نمیتونه کارت گرافیکتون رو تغذیه کنه، یا پاور برای اون گرافیک ضعیفه. مورد سوم ممکنه به خاطر کارت گرافیکتون باشه که یا اگر مشکل سخت افزاری باشه که بعد اقدام کنیم برای گارانتی و تعمیرش، اگر مشکل نرم افزاری باشه با آپدیت درایور گرافیک یا آپدیت فریمورش ممکنه مشکلتون حل بشه. اما اگر برای اولین بار این چراغ قرمز رو دیدین چیکار کنیم؟ فقط کافیه که سیستمتون رو خاموش کنین، پاورتون از برق بکشین و چند دقیقه صبر کنین تا تمام خازنهای داخل پاورتون و گرافیکتون تخلیه بشه. بعد دوباره سیستم رو بزنین به برق و روشنش کنین. اگر این کارا رو انجام دادین و همچنان چراغ قرمزتون روشن بود یا چشمک زن بود، دیگه بعد سیستم رو به یه متخصص نشون بدین.